سلام عزیزای دلم، اینجا قصه بازه و اومدیم باز هم یه قصه خوب براتون تعریف کنم. اسم قصه هست دروغ کوچولوی جغدک. در دل جنگل سبز و آرام جغد کوچیکی زندگی میکرد به نام جغدک. اون باهوش بود ولی یه عادت بد داشت. هر وقت کاری میکرد که نباید برای فرار از سرزنش دروغ میگفت. یه روز صبح وقتی آفتاب تازه داشت از لای درخت‌ها بیرون میومد، جغدک از روی شاخه پرید تا پرواز تمرین کنه. اما بال کوچیکش به کندوی زنبورهای عسل خورد و کندو افتاد زمین و شکست. وای، زنبورها وزوز کنون بیرون اومدن و دیدن تمام عسلشون روی خاک ریخته. همه ناراحت شدن. ملکه زنبور با صدای نازک و لرزون گفت: کی کندوی ما رو شکسته؟ جغدک ترسید. دلش نمیخواست کسی دعواش کنه، پس گفت: من نبودم. من فقط از اون بالا دیدم یه باد قوی اومد و کندو رو انداخت پایین. زنبورها باورش کردن. ولی دروغ مثل یه دودی از دهانش بیرون رفت و تو آسمون گم نشد. چسبید به پرای خودش. چند روز بعد وقتی حیوونا قرار گذاشتن کنار برکه جشن عسل بگیرن، زنبورها گفتن: امسال چون کندوی ما خراب شد فقط یه شیشه عسل داریم. خرگوشم گفت: اشکال نداره، با هم تقسیم میکنیم. اما درست وقتی خواستن عسل رو بین خودشون پخش کنن، باد وزید و ظرف عسل افتاد زمین. همه نگاه کردن سمت جغدک. روباه گفت: جغدک، تو همیشه از اون شاخه ها پرواز میکنی، نکنه دوباره تو بودی؟ جغدک با خجالت گفت: نه من نبودم. اما همون لحظه پرهاش برق زد. پرهاش پر از دود خاکستری شده بود، دودی که از دروغ روز اول مونده بود. حیوانها با تعجب گفتن: چرا پرات اینطوری شدن؟ جغدک خجالت کشید. چشاش پر از اشک شد و گفت: چون من دروغ گفتم. من بودم که کندو رو شکستم، اما راستشو نگفتم. اون دروغ هنوز باهامه. سکوت جنگل رو پر کرد. بعد ملکه زنبور جلو اومد و گفت: جغدک، ما از دروغ ناراحت شدیم، اما از گفتن حقیقت خیلی هم خوشحالیم. دروغ همیشه سنگینه، ولی وقتی حقیقت رو میگی سبک میشی. جغدک نفس عمیقی کشید. دود خاکستری از پرهاش بیرون رفت و تو باد گم شد. اون روز یاد گرفت که دروغ حتی اگه کوچیک باشه مثل سایه است، میمونه دنبالت تا وقتی جرأت کنی راستشو بگی. از اون روز به بعد هر وقت حیوانی اشتباهی میکرد، جغدک با لبخند میگفت: حقیقت رو بگو، چون دروغ مثل دود میچسبه به پرهات. همه با لبخند جواب میدادن: درست گفتی جغدک راستگو، درست گفتی. حالا بچه‌های قشنگم، قصه امشبم تموم شد. جغدک کوچولو رو شاخه نشست و بالهاش رو جمع کرد و گفت: خدایا، ممنونم که کمکم کردی راستشو بگم. باد آروم از بین برگ‌ها گذشت و صدای خشخشش مثل لالایی توی جنگل پیچید. ماه از پشت شاخه‌ها سرک کشید و لبخند زد. همه حیوونا توی لونه هاشون خوابیدن و جنگل پر شد از آرامش. حالا نوبت شماست کوچولوها. چشماتون رو ببندید، یه لبخند کوچیک روی لبهاتون بیارین و با دل سبک و راستگو برید توی خوابای قشنگ و پر از رویا. شب خوش راستگوهای کوچولوی من. خدا نگهدار.